آکوما اوچی نسونیکا. سلام، بک‌گراند جدید حال میکنید؟ فصل 2 اسکوید گیم هم که اومد دیگه، فکر نکنم کسی باشه خبر نداشته باشه نسبت به این قضیه. میخواستم یه ویدیو در موردش بسازم، اما گفتم یه خورده صبر کنیم تا همه دیده باشنش، چون میخوام کلی اسپویل بکنم. الان دیگه با خیال راحت میتونم هر چی که میخوام در موردش بگم. تو این ویدیو میخوام بهتون 20 تا نکته نمکی از فصل 2 رو بگم، 20 تا نکته که احتمالاً دیدید ولی بهشون برنخوردید یا شاید هم متوجه شدید. بریم ببینیم از این 20 تا رو چند تاشو توی سریال پیدا کردید و چند تاشو هم متوجهش نشدید. اولین نکته، هدف گیهون از شرکت توی مسابقه این بود که با ردیابی که توی دندونش کار میذاره جزیره‌ای که همین اتفاقات توش داره میفته رو پیدا کنه، ولی ردیاب به اون میره. همون موقع نگاه به دوربین میکنه و میگه آقا بها چی شد. همین سکانس رو توی فصل 1 هم داشتیم. کجا؟ توی کوکی گیم، وقتی بهش علامت چتر افتاد. همون نگاه، همون دالبی زوم و همون دیالوگ. گیهون 3 سال گشت دنبال دعوت کننده، همون که با مردم بازی می‌کرد و کارت اسکوید گیم رو بهشون میداد. واسه همین این کارم یه گروه استخدام کرده بود. حالا اون کسایی که استخدام شده بودن رو ما قبلا دیده بودیم. کجا؟ بازم توی فصل 1. همون مافیایی که گیهون بهشون بدهی داشت و می‌خواستن بزنن دهنش رو سرویس کنن. حالا توی این فصل همون رئیس مافیا شد خدنگ گیهون واسه پیدا کردن رد بازی اسکوید گیم. سومین نکته، وقتی شرکت کننده‌ها از بازی اول رد شدن و برگشتن خوابگاه، همه تو شوک بودن بجز گیهون. وقتی نگهبانا اومدن، رفت جلو گفت که آقا طبق بند 3 قرارداد باید رای گیری بشه. دوباره عین این سکانس و این دیالوگو توی فصل 1 داشتیم، جایی که زانگوی اومد جلو گفت گیم چوندنده. اگه توی گوگل سرچ کنید اسکوید گیم، حالا سیزنش فرق نمیکنه، اون پایین صفحه براتون شبیه به کارت بازی رو میاره. با کلیک کردن روش میتونید یه مینی گیم رو بازی بکنید. از همون بازی آکوا اوچی، خیلی باحاله، میتونید تستش کنید. هر بار که باخ بدید یکی از کاراکترها حذف میشه، وقتی هم که ببرید از این فیشتی ها در میکنه واسهتون. توی بازی اول آخرین لحظه گیهون با یه شرکت کننده که تیر خورده نزدیک بیافتن، همونجا میتونن حذف بشن، اما یه کاراکتر ترنس جفتشون نجات میده. این دوباره یادآوری از فصل 1، جایی که علی جون گیهون رو توی همین بازی نجات داد. چقدر اون صحنه خفن بود واقعا. یه تایم زیادی هم این شده بود یه میم معروف، یادش بخیر. نکته ششم این که چرا فرانسمن خودش اومده توی بازی، چرا شرکت میکنه توی این بازی. جوابش توی قسمت آخر فصل 1 پیدا میشه. وقتی فرانسمن از پیرمرد همین سوالو میپرسه که چرا میخوای توی بازی شرکت کنی، اون جواب میده که اگه میخوای هیجانش رو واقعا درک کنی باید خودتون وسط باشی. بهترین راه واسه لذت بردن از بازی اینه که خودت انجامش بدی. حالا فرانسمن میخواد همین لذت رو تجربه بکنه. توی اپیزود 1 وقتی رئیس مافیا و دستیارش گیر میافتن، طرف مجبورشون میکنه با هم سنگ کاغذ قیچی بازی کنن تا مشخص بشه کی قراره بمیره. رئیس مافیا واسه دستیارش که تازه ازدواج کرده از خودگذشتگی میکنه و همونجا هم کشته میشه. این فداکاری دوباره ما رو میبره سر وقت فصل 1، جایی که سیوک اگه اشتباه نگم با یه دختر کم سن و سال تر از خودش دوست شده بود. اونم توی بازی سکه از خودگذشتگی کرد تا سیوک زنده بمونه و بره برای مرحله بعدی. یه کاراکتر متفاوت هم این فصل داشت، یه شرکت کننده که ترنسه، اما بازیگر این نقشیه آقاییه. آقا جار و جنجال و سر و صدای بیخودی که اگه قصد شما حمایت از ترنسا بوده، چرا یه بازیگر ترنس این نقش بازی نکرده؟ شما دارید توهین میکنید. کارگردان اصلا گفت آقا جان ما پیدا نکردیم، یه بازیگر ترنس خوب برای این نقش پیدا نکردیم، تو کره سخت گیر میاد. شما به جای اینکه گیر الکی بدید چوسفیلتون رو بخورید از سریال لذت ببرید، وگرنه خودمون گشتیم دنبالش نبود. توی بخش آخر دیدیم که یه عروسک جدید هم خواهیم داشت واسه فصل 3. اسم این یکی بزرگوار هست چولسو، میشه دوست عروسک اصلیمون که اجرای نماد اصلی بازی اسکوید گیم هم شده. جفت این کاراکترها بر اساس یک کتاب داستان کودکانه قدیمیه. کاراکترها یا اون کتاب یونگ او و چولسو هن. حالا که درگیر عروسک هستیم، توی قسمت آخر بازی سکانس کوتاه از همون عروسکا یعنی یونگ او و چولسو داشتیم. توی این سکانس بازیکن شماره 100 که پشت کلهشو داریم میبینیم با بازیکن 100 این فصل فرق میکنه. بازیکن 100مون همون پیرمرد عوضی است، اما توی سکانس انگار یکی دیگه است. حالا این کیه؟ احتمال میره که فرانتمن باشه. فرانتمنی که واسه اولین بار توی این مسابقه شرکت کرده بوده، یعنی سال 2015، جایی که برنده گیم شد ولی بعد برگشت و تصمیم گرفت که خودش هم جزوی از این سازوکار باشه. نکته بعدی بازم در مورد فرانتمنه. توی سکانس درگیری تانوس، فرانتمن میره جلو که آقا شل کن، اینجا این داستانا رو نداره و اینا. تانوس هم برمیگرده میگه به تو ربطی نداره پیرمرد، تو برو به زن و بچت برس. همینم فرانتمن رو عصبی میکنه و ادامه داستان. حالا دلیل عصبی شدن فرانتمن چیه؟ اینه که ما چند قسمت جلوتر دیدیم که داداش فرانتمن رفت برای سالگرد همسر برادرش. زن فرانتمن به خاطر بیماری فوت شد و این بی‌احترامی تانوس هم به همسرش دلیل عصبی شدن فرانتمن بود. یه کاراکتر جدید داشتیم تو این فصل بیرون از جزیره و بازیا، اونم کاپیتان بود. کاپیتانی که 2 سال با مأمور پلیس کل دریا رو گشتن دنبال جزیره ولی بیفایده بوده. حالا این کاپیتان از کجا سر کلش پیدا میشه؟ خود کاپیتان یا جزئی از سازوکار اسکوید گیم که البته بعیدم نیست و هدفش هم اینه که مأمور پلیس جزیره
ذخیره رو پیدا نکنه. یا یه حدس دوم اینکه استخدام فرانتمن صرفا. فرانتمن مستقیم به داداشش شلیک نکرد که نمیره، فقط زخمی بشه و بیفته توی دریا. میتونه خود فرانتمن کاپیتانو فرستاده باشه که برادرش رو پیدا بکنه و برش گردونه سمت شهر. کسی هم که ردیاب دهن گیهون لو داد همین آقای کاپیتان بود. فصل قبلی ما رو با اکوی ماچا اونیستونیگا نمودن. این فصل هم یه آهنگ جدید داشتیم. توی بازی چرخ و فلک که موزیک پخش میشد، گوگوری گونگوره هی. این یه آهنگ معروف کره‌ایه، یه جورایی بیبی شارکشونه. اسم ترک هم هست راند راند. سر همین سریال هم کلی تو دنیا ترکیده و سر و صدا کرده. خودم هم بعضی وقت گوش میدم. حقیقتش یه ایرادی که توی مجازی میگیرن به این فصل اینه که آقا ردیاب دهن گیهون رو در آوردن ولی تانوس قرص آورده با خودش، یا مثلا مامان جونی چاقو دنبالشه. این باگ داستان نیست؟ نه حقیقتا نیست. ردیاب دهن گیهون میتونه کل ساختار بازیو به هم بزنه. حالا اگه اون قرص مصرف کنه اتفاقی نمیفته، یا اگه مامان جونی آدم بکشه که حل، اصلا کل هدف بازی همینه. ایرادی نداره. داره توی این فصل یکی از کاراکترایی که باهاش کار داریم دیگه جزو بازیکن‌ها نیست، یکی از سربازاست. یه خانومی که از کره شمالی فرار کرده، الان هم دنبال اینه که بچه‌شو پیدا بکنه، اونم بیاره سمت کره جنوبی. واسه همین کارم میره یه دفتر وکالت. یه کاراکتر توی فصل یکم داشتیم دقیقاً توی همین شرایط، تو همون دفتر وکالت هم اتفاقا میره. سیوک که اگه اشتباه نگم می‌خواست مادرش از کره شمالی نجات بده. خودش مرد ولی گیهون هنوز پیگیره و بعد از این همه وقت بازم نتیجه‌ای نداشته. اگه تیک تاک دارید اونجا اسکوید گیم 2 رو سرچ بکنید. یه مجموعه مینی گیم داره دقیقاً مثل همون چیزی که گوگل ساخته، با یه تفاوت که اگه برنده بشید یه سری هدیه هم داره. حالا این هدیه پول مول نیست، یه سری ویژگی و امتیازه که به اکانت تیک تاکتون تعلق میگیره. موقعی که کودتا شکست خورد یکی از بازیکن‌ها بازیکن 246 بود، پدر همون دختر سرطانیه اول سریال. یه سرباز مثلث بهش شلیک کرد اما مستقیم نزد تا که زنده بمونه. حالا این سرباز مثلث میتونه همون خانم کره شمالیه باشه که کل مسابقه هم حواسش به پدر دختره بوده. احتمالاً میخواد از همون سازوکار قاچاق اعضای بدنی که وجود داره یه جورایی راه فرار رو براش فراهم بکنه، یه طوری که بتونه از جزیره فراریش بده. برای همینم مستقیم بهش شلیک نکرد. حالا دیگه توی فصل 3 در میابیم داستان چیه. یه دیس دیگه که به فصل 2 دادن این بود که آقا پایان بندی افتضاحه، بی سر و ته، یهو وسط زمین و هوا چرا تموم شد. دلیلش اینه که قرار نیست فصل 3 حالا نوشته بشه و دوباره بره برای فیلم برداری. فصل تکمیل شده، فقط قراره با یه فاصله این داستان پخش بشه. پس قرار نبود ما یه نقطه‌ای بذاریم بریم سراغ فصل بعدی. یه جورایی دنباله دار این فصل. به جای اینکه بیایم بگیم قراره ما فصل 3 رو ببینیم، میشه گفت که پارت 2 فصل 2 رو قراره ما مشاهده بکنیم که توی تیر ماه هم طبق تاریخ اعلامی پخش خواهد شد. یکی از کاراکترهایی که این فصل من خیلی دوستش داشتم دیهو بود. اگه بازم اشتباه نگم اسمشو، همون بازیکن 388. خودش میگفت من تو نیرو دریایی خدمت کردم اما وقتی کودتا شد و تیراندازی می‌کردن از تیراندازی وحشت داشت. میشست یه گوشه میترسید، فریز میشد، اصلا یه وضعی. نظریه اول اینه که خب ترسیده، این که گفته تو این نیرو دریایی هم بوده دروغ گفته. این یه نظریه دم دستی. اما یه احتمال دیگه هم وجود داره، این که این یه بک‌گراندی داره، یه داستانی داشته، یه ترومایی براش اتفاق افتاده که الان اینجوری بی‌ترس از تیر و تفنگ و اینا توی همون دوران خدمتش. فصل بعدی احتمالاً یا شاید هم قطعاً میفهمیم که قضیه و بک‌گراند بازیکن 388 چی بوده. آقا من نمیتونم اینو سوتی در نظر بگیرم اما میگن که سوتیه. یه سکانس توی همون چرخ و فلک یکی از بازیکن‌های فرعی سیسشو یه جوری میکنه انگاری داره ادا در میاره و تیم فیلمبرداری هم متوجهش نشدن. اونو ضبط کردن و همون هم شده برداشت آخر. به نظر من طرف داره نقشش بازی میکنه، قصدش این نبوده که مثلا برای دوربین شکلکی چیزی در بیاره. حالا هر جور که شما میگید نظرتون رو توی کامنت ها بنویسید. و این بود 20 نکته همچین نمکی و ریز از فصل 2 اسکوید گیم. اینا رو گفتیم، حالا میخوام یه چیز حسابی بهتون بگم. احتمالاً بازی بتل رویال رو میشناسید، مثل پابجی، کال آف دیوتی، فورتنایت. همه این بازی‌های ساختار بتل رویال ایدهشون از یه فیلم ژاپنی اومده، جایی که 100 تا دانش آموز رو میبرن توی یه جزیره، به مدت 3 روز بهشون فرصت میدن که همدیگه رو بکشن. فقط یه نفر میتونه از جزیره سالم بیاد بیرون. ایدهش ایده‌ایه که یه جورایی شبیه به اسکوید گیمه و میگن بازی اسکوید گیم هم از همین فیلم ژاپنی الهام گرفته. این فیلمو ما اومدیم خلاصش کردیم توی کانال هم گذاشتیم، همین الانم روی صفحه داره بهت ساجست میشه و پیشنهاد میکنم حتما ببینیش. اگه ویدیو رو دوست داشتی حتما لایکش کن و کانال خودت رو هم سابسکرایب کن. از اینکه وقت گذاشتی ویدیو رو تماشا کردی ازت صمیمانه متشکرم و در پایان بوس بهت. هر قصه‌های رو مثل یه جادوگر توی سینما سمسینه های